مادر، ای فرشته زندگی، ای سرچشمه حیات من، ای شخص بزرگ نیک سیرت، شما شخصیت که رضای شما نباشد بهشت نصیب ما نمیگردد. مادر، دنیا رنگین است ولی همه رنگینی دنیا، همه هستی عالم به مهر و محبت پاکت هیچ است، برباد است. مادر، دل بزرگ داری که حد و سرحد ندارد. این عالم بی پهنا را سیر نکرده ای بجز از آن کلبه ای که در آن چون عروس تاج بر سر آمده ای بیرون پا نگذاشته ای. با خواست خداوند فرزندان تولید کرده و به وای رسانیده ای. عالم دیدن تو دیدار چهره های فرزندان را میدانی، دنیایت فرزندان را میدانی. این دم که من به دوری های دور سفر دارم، دنبال من مرا تا نیمه راه ده گسیل نمودی، به آغوشم کشیدی، از پیشانه‌ام بوسیدی. دیدم که بر رخساره نورانیت قطره باران اشک جاری است. چرا گریه داری ای نور دیدگان من؟ آخر نه تنها من بلکه صدهای دیگر مهاجر بچگان دنباله رزق و روزی اند که بیرون ز خاک وطن رفتند. 9 ماه مرا با خود گرداندی، تولیدم کردی، شبهای دراز بیدار خوابی کشیدی و برایم خواب راحت بخشیدی. سرود الله به گوشم زمزمه نمودی. بیمار گشتم، روی شفاخانه ها سرسانت نمودم. آه مادر، چقدر شکنجه ها، چقدر عذاب ها، چقدر رنج ها از برای من کشیده ای، مگر این همه غم و اندوهت بس نبوده که باز از برای من خاطرت آزرده می سازی. مادر، دعای نیک و صمیمیت راه من را چون تارهای موی از برای من سفید گشته، چون شیر سفید و پاکت سفید و بی خطر می گرداند. پس دعا کن بهر من، ای بهار زندگی، ای خوشبختی دو دنیای من، ای چراغ روشن روزگار، ای شمع و نور خاندان من. دعا کن بهر من، انشالله ما باز به دیدار هم خواهیم رسید. گریه غمناکت مادر دلم را تنگ می کند. اشک سیلاب دو چشمت راهم را بند می کند. جانم، دلت شاد گیر، هم امیدت گم مکن، نقش دلم شادیت چون گل خوش رنگ می کند. مادران هیچ غم نبینند، ای خداوند کریم، مهری پاکت مادر را بر شیرم آهن می کند. دست بردار سوی قبله، ده بر من یک دعا، مدعای نکد مادر راهم روشن می کند. عمر ما از بطن مادر در جهان سر می شود و از فروغ مهر او دنیا منور می شود. مستجاب است هر دعا و خواستی و پیش خدا. با دعای نیک مادر خاک چون زر می شود.